بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن ابن حميد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله علمني دعاء. قال: قل اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني. رواه ابو داود و ترمذی و قال حدیث حسن. ابن حمید یکی از اطرافی های پیغمبری خدا، یکی از محبان دین اسلام، و نزد این معلم بشریت آمدم، میگوید و خواهشم این بود که از پیغمبر خدا یک دعای آموزم و همیشه این دعا را همراه خود نگه دارم. وقتی از این معلم بشریت خواهشی دعا کردم که برای من دعای را تعلیم کن تا که همراه خود نگه دارم، دعا کنم، حبیب خدا و ابن حمید تعلیم دادند: ابن حمید، هر جایی که باشی دعا کن که خدایا گوشهای ما را، چشمهای ما را، دلهای ما را، زبانهای ما را از بدی نگه دار. و خدایا من شر منی، خدایا مگذار که من از جمله آن شخصان باشم که پای در راه زنا گذارم. این دعا را همیشه همراه خود نگه دار. پروردگارا، ما هم دوستدارانی حبیبی تو هستیم، ما هم عاشقان محمد هستیم، ما هم عاشقان شریعت هستیم. خدایا به سوی تو هم این دعایی که تعلیم حبیب خدا بود، این دعا را به سوی تو میکنیم که خدای مهربان گوشهای ما را، زبانهای ما را، زبانهای ما را، چشمهای ما را، دلهای ما را خدایا از بدی نگه دار. خدایا هیچ وقت مگذار که گوشهای ما از جمله گوشهای باشد که همیشه سخنی بیهوده و نادرکار را شنود. خدایا مگذار چشمهای ما از جمله چشمهای باشد که از حرام تو حلاوت برد. خدایا مگذار از دلهای ما که از جمله دلهای باشد که گناه تو را هوس و تمنا داشته باشد. و خدایا مگذار که ما از جمله آن بندگان باشیم که هم بندگی تو را کنیم و هم پای در راه زنا داشته باشیم. خدایا خاتمه کاری همه ما بندگانت را بخیر بگردان. خدایا گذشتگانمان رحمت و مغفرت کن، بیماری هامان خدایا شفای کامل نصیب بگردان. برادرایی که از راههای دور و نزدیک برای ادای نماز جمعه آمدند، خدایا نمازهاشان قبول بگردان، با صحت و سلامت به خاندانشان رسان. خدایا در این جمهوری ما، در وطن ما همیشه صلح و صلاح و آسودگی و آسایشتگی را برقرار و بردوام خدایا نگه دار. رهبر دولت و تمام آن جوانمردهایی که برای بهبودی و امنیت این مردم سعی و کوشش دارند، خدا ایشان باز هم توفیق و هدایتشان زیادتر بگردانی. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین. آمین یا رب العالمین. به همه شما جمعتان مبارک باشد و خداوند این جمعه را از همه شما قبول گرداند و این ساعتهای خیلی مبارک و خیلی پرثواب خدا در نامه اعمال همه شما کتابت بفرماید. برادرای عزیز و گرامی، موعظه‌ای که الحال من برای شما آماده کردم این اطراف زنا هست که
در اسلام، در شریعت از جانب پروردگار و از جانب حبیب او چه وعیدهای نسبت اجرا کننده این عمل هست میخواستم برای شما بیان نمایم. پیش از آنی که من صحبت خود من آغاز نمایم، دادر عزیز، من اینجا 4 مکتوب دارم که خیلی مکتوب هایی که از سرگذشت خواهر و مادرای ما و شما هست، اینها را من میخوانم تا که شما شاید مثل ما در برابر نابود کردن این بیماری چاره‌جویی کنید، برادرای خدا نصیحت کنید. زیرا وقتی ما این مکتوب ها را خواندیم به خلاصه آمدیم که باید اطراف این موضوع من صحبتی داشته باشم، فقط قسم به عزتش به خاطر آنکه شاید کسی که اینجا آرزو و هوس و خواهش این راه را داشته باشد مرغ دل او هلاک شود. شاید که کسانی که این زنهایی که خدا زیب و زینت دادند و خواهشاتی به شما نزدیک شدن دارند و شماها به دیدن اونها شاید فریفته اونها شفته اونها شوید، بعد شنیدن این سخن خدا و رسول شاید که ایمان شما جوش شد و شما دیگر میلی به این راه نداشته باشید. خواهش میکنم خیلی با دقت گوش اندازیم، زیرا مکتوبها خیلی مکتوبهای تأثیر بخشی هستند و بعد این مکتوبها را خواندن من آغاز این موضوع را برای شما اعلان میکنم. السلام علیکم اکای حاجی مرزا. من یک خواهر اسلامی شما از شهر دوشنبه، من صاحب شوهر و یک فرزند. من از شما معذرت میخواهم و خواهش میکنم که همین جمعه جواب گردانید. پدر من به مهاجرت مهنتی به دولت روسیه رفته است، اما مادرم باشد از فرصت استفاده برده با مرد ساز گرفته و او را به خانه اش میآورد. من با شوهرم خانه جدا دارم و در دیگر مکان زندگی میکنم. من روز این کار مادرم را فهمیدم و به خانه مادرم رفتم. مادرم باشد بهانه کرده و مرا در خانه اش راه نداد. من با مادرم جنگ و جنجال را برداشتم و به خانه مجبور در آمده دیدم که دسترخوان برای 2 کس آراسته شده و در آنجا می نوشی ایستادم. گریان شدم، به مادرم جنگ و جنجال کردم و مادرم از من رنجید. چند روز بعد من طعام پخته و برای طلب بخشیش به خانه مادرم آمدم و مادرم را خرسند کردم. لیکن مادرم به من گفت اگر تو ستر عورت کنی یا اینکه سبق گیری من تو را نمی بخشم. من شنیده بودم که برای یک زن 4 کس را خداوند عذاب می کند. آیا به این رفتار مادرم من در نزد خداوند گناهگار هستم یا نه؟ آیا من تعلیم قرآن گیرم یا ستر عورت کنم و اگر نکنم عاقب مادر می شوم یا نه؟ التماس پیشوای بزرگ جواب پوره دهید و در حق من و مادرم دعا کنید. السلام علیکم بابای حاجی مرزا. من یک زن گناهگار از شهر کولا می باشم. اولا از خداوند عزوجل این را آرزو امید دارم که گناههای همه ما زنهای بدرفتار و بدگفتار را در روز محشر خدا عفو فرماند و به ما راه راست را هدایت کننده باشد. مادامی که من قلم گرفته در این کاغذ سفید از کارهای بد خود، رفتارهای بد خود می نویسم، از بدبختیم قلم از دستم افتیده و به من یاری نمی رساند. من یک زن بدبخت، یک زنی که در وسواس شیطان لعین لغزیدم و در دوام شوهرم در شهر روسیه بودنش به واسطه تلفن با یک مرد شناس شدم. سخنرانی ما چند وقت دوام کرد و بعد یک روز همان مرد مرا برای واخوردن دعوت کرد. من گردن شیطان را ناشکسته و برای رازگی آن به نزدش رفتم. ما با هم دیگر شناس شدیم. از من چند مدتی گذشت و من با رازگی هر دویمان با یکدیگر ازدواج کردیم. بعد چند وقت شوهرم از روسیه برگشت و من باز به شوهر خود زندگیم را دوام داده ایستادم. شوهرم از این کارهایم درکی ندارد. من باشم شوهرم را دوست می‌دارم و می‌خواهم که زندگی امان ویران شود. من صاحب 2 فرزند هستم. از شما خواهش و التماس دارم با من نصیحت بدهید که زندگی ام ویران نشود. و این را گفتنیم که نکاح ما بریده است یا نه، حلال است یا حرام.
من از شوهرم یگان شکایتی ندارم. التماس دارم که به من مصلحتی بدهید که زندگیم ویران نشود. من 5 وقت نمازم را خوانده ایستادم. از این کارهای بدم به نهایت پشیمان هستم. نمیخواهم فرزندانم از پدرشان جدا شوند. التماس حاجی اکا در حق من دعای نیک کنید. التماس مکتوب مرا در بین خلق خوانید. سلام حاجی مهربان، میخواهم یک چند سوال بهر شما نویسم. من پسری 14 ساله هستم. من از سن خردی میدیدم که مادرم با مرد همسایه رفتارهای از شریعت بیرون میکردند. در آن وقت نمیدانستم که زنا چیست. حالا من به بایه رسیدم، دیدم که مادر من به مرد همسایه زنا کرده ایستاده است. من با اپم این واقعه را به پدرم رسانیدیم. پدرم مادرم را از خانه پیش کرد. مادرم بر ما دعا داد که شیرهای سفیدم را پهیل نمی کنم. آیا این دعای این خیل مادر مستجاب می شود یا نه؟ مادر من بالای زناکاری مهنت پدر مرا دزدیده به هر جا می برد. من از دست این خیل مادری بیباک ناله بصیری را نمی دیدم. حالا باشد کاری پدر و مادر ما در سود است. حاجی مهربان، آخر مادر بدبخت من حالا هم از این مرد نکنده است. ما چه خیل طرف مادرم کردیم؟ خانه ما را تقسیم کردند. آیا آنها با شریعت حقوق دارند؟ حاجی مهربان، درباره مادرم ذره هم باشد به من معلومات دهید. من از این مادر بدبخت خلاص شوم، چون که این مادر گویا در زندگی قیامت را بر ما نشان داد. آخر حالا من کودک هستم. من هر روز آب چشم میریزانم، چون که جوره هایم به حال من میخندند. آخران مکتوب. السلام علیکم داملای شیرین بیان و نکته سنج حاجی مرزای مهربان. من خواستم به شما به مکتوب روبرو شوم، از کارهای کردم بیان نمایم. هرچند کوشش کردم جرأت پیدا نکردم که با تو روبرو ایستادن نقل کنم. لیکن خواهش این مکتوب من را خوانید تا درس عبرت برای دیگران شود. قسم به نام خدا که وقتی این مکتوب را می نوشتم در خیالم این گذشت که این مکتوب را می نویسم و با خود می گیرم و خودم را آویزان می کنم. با صحبت های شما که انسان حرام می مرد ما را باز داشت. این مکتوب را تا آخر به آب چشم پر از پشیمانی نوشتم. داملا از حیات سیر شدم، بیزار شدم. تصور می کنم که من دیگر در کاری نیستم و آینده نام مادر شدن را حرام کردم. تا حال از این کار من پدر و مادرم و هیچ کس درکدار نیست. صنف 8 را تمام کرده سالی گذشته. در تعطیل تابستانه در فریب یک مردی 45 یا 48 ساله پولدار افتیدم. مرا بازار برد و در $400 دو چله خرید تا سال نو خانیش یک جایه با من بود. این سال من صنف 9 هستم. آن مرد به من گفت غم نخور، همه در دست خودمان هست. تا وقتی هستم از فرزندهایم دیده غم تو را میخورم. باز تو را پیش از شوهر دادنت مثل اوله میکنم. قصه بسیار است داملا، چه گفتنی داری؟ چه توصیه میدهی؟ همان را میکنم. من منتظر سخنهای شیرین شما هستم. پشیمان شدم، مرا ببخشید که خودم را بدبخترین زن حساب میکنم. 5 ژانویه سال 2009. برادر عزیز و گرامی، فکر میکنم این مکتوب هایی که نزد من است، اگر هر کسی که این خواند با این مکتوب ها شناسایی پیدا کند، اگر در وجود او به مثل یک دانه ارزن ایمان باشد، قسم به نام پروردگار قرار ایستاده نمیتواند. این خیلی مصیبت کلانی هست برای مردم مسلمان ما، برای مردم این با ننگ و با ناموس که نام او تاجیک است. میخواستم آغاز صحبت از مثلهای خیلی پرتأثیری ثنایی آغاز نمایم، زیرا حضرتم آدم ایماندار و خدا ترس در زمان خود که این بدبختی ها را که روبرو شدند قلم گرفتند و بالای ورق ایجاد کردند تا که امروز هر یک مسلمان خواننده وقتی با این مصرعها که شناس شد وظیفه او که مردم من کردن از این محرمات است، باید که کوشش به خرج دهد. ای مسلمانان، ندانم تا چه دوران آمده است. ای مسلمانان، ندانم تا چه دوران آمده است.
این چی بیدادی و بدبختی به خلقان آمده است. این چی بیدادی و بدبختی در عالم که مستولی شده است، از برای جبر و ظلم و باری عصیان آمده است. عورتان بی شرم گشته، کودکان بس بی ادب، لاف و کیزب و بی حیایی بی نمازی کار ایشان آمده است. علم را قدر نمانده، عالمان را حرمت، وقتی تنبور و رباب و نای و انبان آمده. عالم از در آید با هزاران علم و فضل، طعنه ها سازند که مفلس از پینان آمده. ظالم از در آید با هزاران جبر و ظلم، خانه آرایند که او از پیش سلطان آمده. در زمانش نعمت و مرغ کباب آرند و پیش، که فلان ابن فلان امروز مهمان آمده. عالمان را خار دارند، ظالمان را بس عزیز، لاجرم بل خلق مهنت همچو باران آمده. تو سنایی را بیامرز ای کریم از فضل خویش، تو سنایی را بیامرز ای کریم از فضل خویش، زان که این دنیا برو والله زندان آمده است. قسم به پروردگار که برای آدمی که مثل سنایی ایمانی در جوش دارد، دلسوزی برای مردم مسلمان دارد، قسم به نام پروردگار این گونه حادثه ها، این گونه مکتوب ها، این گونه رفتارها او را قرار نمیگذارد، او را در غم میارد. آخر ما در تمام روی دنیا جاغ میزنیم. مردم تاجیکستان تاریخی کهن دارد، معنویات بلند دارد، مدنیت عالی دارد، 99% او مسلمان است. ما به گذشتگان خود افتخار داشتیم، فخر میکردیم، ما فلانی داریم، ما فلانی داریم. اگر همچنان رفتن گیرد، ما بی‌طرفی را اختیار کنیم، فردا به ما کی افتخار میکند؟ به چی افتخار کنند؟ سنایی میگوید این مصرع‌هایی که من با خون جگر برای شما ایجاد کردم، که عورتان بی شرم گشته، کودکان بس بی ادب، لاف و کیزب و بی حیایی بی نمازی کار ایشان آمده. این سخنهای من شما در ترازوی ایمانتان اسلامتان سنجین و خودتان و خلاصه در کاری بیارید. گفتی صاحبی مسلک صوفی اللیال، این مصرع‌ها و این آیت‌ها و احادیث‌هایی که من به گوش شما میرسانم، گوش باید که بشنود این را، بکند فکر جان شیرین را. برای آن جان شیرین تا فکرش کردن، برای تو گوش کننده در کار، که گوش کن این چی میگوید، الله چی میگوید، حبیبی او چی میگوید. دادر عزیز، گوش باید که بشنود این را، بکند فکر جان شیرین را. چشم باید عبرتش بیند، بر سر جاده عمل شیند. عقل باید کار فرماید، مرده را بیند به خود آید. مادر عزیز، خواهرای خیلی و خیلی گرامی، ببینید برادرایی که زنها را 3 طلاق میکنند، 100 طلاق میکنند، چقدر شما را درد و غم و پشیمانی فرا میگیرد. همچنان این خواهرای ما را این کرداری اونها، رفتاری اونها مانده کرد و پشیمان شدند. جواب میخواهند، پشیمان شدند، بیهوده نگفته بودند. همه کار دنیا پشیمانی دارد، مگر عبادت خدا، مگر ترس خدا، مگر راه خدا جای پشیمانی ندارد. مادر عزیز، شما تاریخ صحیفه زنید. شما قبل از اسلام قسم به نام پروردگار شما منزلت نداشتین، شما کس نبودین، شما به حیث چیز بودین. چیز
از زمانی که اسلام آمد خدا برای شما شرف داد، قدر داد، منزلت داد، عزت داد. و قدر انسان، عزت انسان باز در دست خود اوست. کودک 14 ساله گریه میکند از مادر بدبختم بیزار شده. 38 دختر از حیات بیزار شدن، خود آویزان میکنند. شما قرآن صحیفه زنید بیایید به سوره نحل آیت 58. شما قرآن صحیفه زنید بیایید به سوره نساء آیت 22. شما قرآن ورق زنید آیید به سوره تکویر آیت 89. مادر عزیز، شما پیش از اسلام، خواهرای عزیز، شما پیش از اسلام، پیش از این 14 عصر قبلا خدا تاریخ شما را در قرآن بیان کرد که حال شما چی بود؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتورى من القوم من سوء ما بشر به ان يمسكوا على هون ام يدسه في التراب الا ساء ما يحكمون. پروردگار میگوید چی ننگه بود، چی سرشکسته بود، چی شرمنده بود آن مردی که در خانه او دختر به دنیا می آمد. چی سرشکستگی بود، چی شرمندگی بود، چی خجالت بود اثر آن مردی که در خانه او دختر تولد می شد. ایمسکو علی هون ام یدسو فی التراب. خدا میگوید اون مردها پیش از اسلام این دختر نازنینی که در لوله گویم، در گهواره گویم که در چهره او یگان ذره بدروگی و چین که وجود نداشت، چهره او جلا میداد، مادر او غم میخورد، برای گریه او آزرده میشد، این پدر او را میگرفت از داخل گهواره و میبرد. خدا میگه زنده به زنده زیر خاک میکرد تا که از این شرمندگی خلاص شود. یا دوستو فی التراب، خدا میگه او را زنده به زنده زیر خاکش میکرد. تفسیر ابن کثیر یکی از تفسیرهای مشهور در روی دنیا قصه میکند که قیس ابن عاصم 13 دختر خود را زیر خاک کرده. تاریخ بیان میکند دحیه کلبی از دخترها تا مدیرهای خود تا زمان اسلام آوردن 70 دختر خود را زیر خاک کرده. ببینید قدر، ببینید منزلت زنها قبل از اسلام ببینید. خدا در سوره نساء مخصوص به نام زنها میفرماید ولا تنكحوا ما نكح من النساء الا ما قد سلف انه كان فاحشه و مقتا و ساء سبیلا. خدا میگوید ای مردها بعد اسلام شما آن زنهایی را که پدرهاتان نکاح کرده گرفته بودند که مادر شما هستند اونها را نکاح کرده نگیرید. این کاری بدی است که قبلی ها میکردند. و اذا الموعوده سئلت بأي ذنب قتلت. خدا میگه روز قیامت اینهایی را که زنده به زنده گورانیدند اینها از گریبان پدرها و مادرها میدارند و چی گناه ما را زیر خاک کردی؟ مادر عزیز این چی را بیان میکند؟ این را بیان میکند که شما منزلت نداشتین، شرف نداشتین، قیمت نداشتین. وقتی اسلام آمد، وقتی این قرآن پاکیزه و تازه و مقدس از جانب پروردگار با رسول اکرم آمد، سفارشی در او چی بود؟ هن لباس لکم و انتم لباس لهن. اینها برای شما لباسند، شما این مردها لباس زنها هستید. وقتی اسلام آمد پیغمبرمان حب الی من دنیاکم النساء بود. محبوب ترین آن چیزی که در دنیا برای خود دارم این طایفه زنهاست. وقتی اسلام آمد اللهم انی احرج حق ضعیفین بود پیغمبر. روز قیامت بالای مردهایی که در زنها ظلم میکنند من نزد خدا دعوا میکنم، اینها را از جمله گناهکارها میشمارم. این اسلام عزیز قدر و منزلت شما را مادرای عزیز بینید بلند برداشت. برای چی شما شأن و شرف خودتان را پست میکنید؟ حبیبی خدا میگوید قمت على باب الجنة فإذا عامة من دخلها المساكن وأصحاب الجد محبوسون وأصحاب الجد محبوسون
غیر ان اصحاب النار قد امر بهم الى النار و قمت على باب النار فاذا عامة من دخلها النساء. برادر عزیز، حبیب خدا میگوید من وقتی نزد دروازه جنت ایستادگی میکنم، اکثر آن کسانی که در این جنت پرناز و پرنعمت خدا می‌درآیند از تمام نوش و نعمت این جنت استفاده میبرند، از گروه مسکین ها و فقیر هاست. اکثر آدمای مسکین، فقیر، بیچاره، ناتوان، بی صاحب اهل جنت هم. گفت پیغمبر خدا و اصحاب الجد محبوسون. برادر عزیز، من خطاب به سوی تو میکنم. پیغمبر خدا گفت و اصحاب الجد محبوسون، مردمی که در دنیا پولدار بودند، مردمی که در دنیا نامشان بای بابا بود، نامشان بای بچه بود، پیغمبر خدا گفت خداوند اینها را امر میکند روز قیامت اینها را در جای علاهیده جمع کنید، بالای اینا من حساب دارم. اصحاب الجد محبوسون، یا را حبس برید، اینها را ما حساب میکنیم. چی حساب میکنیم؟ لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. ما از اینا میپرسیم من أين اكتسبه، از کجا این درآمدی تو از کدام راه بود؟ از کجا این مبلغ برای تو آمد؟ از کجا این خوشی ها و این راحت هایی که تو در دنیا کردی اینا از کدام راه کردی؟ ما میپرسیم من أين اکتسبه، و کدام راه تو کسب کردی؟ و فیما انفقه، کام راه در این پول دادگی خدا را تو کسب کردی؟ دو سوال بالای مالدارها خدا دارد. برادرای مالدار، خدای مهربان دولتان بازم زاید کند، لیکن در برابر زاید کردن مال شما خدا ایمان شما را قوی کند، خدا ترسی شما را زیاد کند، رحم و انصاف و شفقت شما را زیاد کند، شما را ملت دوستدار کند، اسلام دوستدار کند، حس ملی شما را خدا زنده نگه دارد. اخوان برادر عزیز، خدا برای تو این مبلغ داد و تو دختر صنف 8 بری به آبرو کنی که او بیچاره به کشتار تیار است برای 400 دلار تو حیاتش میسوزاند. غمی تو را من از غم فرزندان را زیاد میخورم. برادر عزیز، دوستای خدا میگفتن غم دین خور، غم دین است، همه غم ها فروتر از دین است. غم دنیا مخور که بیهوده است، که هیچ کس در جهان نیاسوده است. تو دروغ میگو، چه غمخوار نیستی، تو غمی را میخوردی، تو انسان را به این حالت میآوردی. تو فراموش نکن که این سؤال پروردگار روز قیامت از تو میکنه از کجا این درآمدت بود و این پول تو در کجا صرف کردی. اونجا به نام پروردگار برای تو شرمندگی است، خجالت است که گویی پول من 400 دلار جای یک سیفی 8 من به آبرو کردم. چی جواب میگویی؟ اینا همش اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. این آیت قرآن ابو هریره میگه پیش پیغمبر خدا خواندند، حبیب خدا در حال میگه گفتن ایسته یومئذ تحدث اخبارها. میدانین این اخبار چی اخبار است؟ میدانین که این زمین چی اخبار پیش خدا را میتهد؟ برادر عزیز، یک شب شما را فریب دادن، شما آدمای ضعیف ایمان، شما آدمای بی غیرت، زمین ته بر میجنبد تارو در خواب نکردی، از پیشگاه پروردگار نمیترسی؟ از پیشگاه خدا نمیترسی؟ تارو در کودکاتون در دست کوچه به کوچه گشتید که زمین میجنبد، از زمین جنبی ترسیدی و از شدت روز قیامت نمیترسی؟ پیشگاه خدا در راست کنند و گوید ای نام تا نمیگیرم. اونجا نام هر کس با همون کسب دنیاییش فریاد کرده می شود ای زیناکار پیش گذر. نمیترسی؟ میدانیم گفت پیغمبر خدا یومئذ تحدث اخبارها، روز قیامت زمین اخبار میدهد. میدانیم این اخبار چه اخبار است؟ گفتن نمیدانیم، الله و رسول اعلم، خدا و رسول داناست، ما نمیدانیم. حبیب خدا گفتن ان تشهد على كل عبد او امة بما عمل على ظهرها تقول عملت كذا و كذا في يوم كذا و كذا. ببینید روز قیامت این زمینه که بالاش امروز بی پروا گشتیم دادر عزیز، ولی زمین شما زمینم نگوید. گفتی سعدی این خاک گر به تعامل نظر کنی مدد، این خاک
گر به تأمل نظر کنی چشم است و روی و قامتی زیبای دلبران. این خواب نیست، این خواب که میبینن این چشم نگه، این روی هستن، اینا دستهای برادر شما هستن که به خواب مبدل شدن. نوشیروان کجا شد و دارا و یزدگور، گردان شاهنامه و خانان قیصران کجا شدن اینا؟ مرغ دیدم نشسته در باره کوس، کندره های توس در پیش نهاده کله کیکاووس، با کله همه گفت که افسوس افسوس، کو بانگ جرس آو چی شد ناله کوس. این مرغ از این کله کیکاووس میپرسید اون مالها کجا شد، اون رقص و بازی ها کجا شد، اون عیش عشرتات کجا شد، اون عملهای زیست کجا شد که امروز کله تو خوراک من شده. برادر عزیز، اطلاع خدا مبلغ داد، شرایط داد، دولت داد، به خاطر آن داد که تو برعکس کوشش کنی که برادرایی که بیزنن، خواهش زنگیری دارن، زنده دخترایی که شوهر نمیابند، برای اونا شوهر یاب، شوهر بر در جای کار مخصوص مشغول گردان. این از کاری تو. و پول برای فساد کردن نیست، پول برای بی آبرو کردن دخترای مردم نیست. و این انسانایی که اینقدر خدا شما را بی رحم و بی انصاف کرده که مردد بیچاره که پرکلاس، جگردرد، روده‌درد، اعضای آبادش نمانده در روسیه کار میکند، مهنت میکند، تو زنی اوقتی در اینجا اشرف کنی. همین ایمانداری است. به نام خدا قسم به عزتش حبیب خدا گفتن من زنا او شرب الخمر نزع الله منه الایمان کما یخلع الانسان القمیص من رأسه. قسم به پروردگار اگر تو نوجوان مرد، ناپاک و پلید، تو یک ویروسی، یک میکروبی بدترین در بین این مردم مسلمانی، وقتی تو قدم به سوی خانه همون زن زدی، از غایبی شوهر همون استفاده بردی، یک قدم کندی خدا جان تگرفت، به نام پروردگار تو به ایمان هستی. یک قدم زدن ده تو ایمان نداری. چگونه حبیب خدا گفت القمیص من رأسی، چگونه لباس آدم بدر میکند بدنش به لباس میماند، همچنان قدمی تو را به ایمان میکند. تو نمیترسی از به ایمانی. و به ایمانی بر این آخر به قدری و به شرفی وجود ندارد. کسی از خواجه جندی بپرسید که تو به یا سگ و کف ترسی. خواجه جندی 400-500 شاگرد داشت. یک آدم برای سنجش او آمد، ای شیخ تو خوبی یا سگ، تو بهتری یا سگ بهتره؟ مریدانش دویدن آشکاره که تا آنجا کنندش پاره پاره. مریدان خیستن گفتن ای بدبخت این چی سوال است، این چی تحقیر است در حق استاد ما، پاره پاره میکنیم. و یک راه من کرد آن جمله را پیر، بگفتا نیستم آگاه به تقدیر، نیستم آگاه تقدیر. گر از اوباش را ایمان برم من، توانم گفت که سگ بهترم من. وگر ایمان نخواهم برد به اوباش، چو موی بودم من در شگ کاش. حضرت گفتن اگر من ایمان برم برادر عزیز، من از سگ بهترم، لیکن ایمان نبرم از یک موی سگ بهتر هستم. برادر عزیز تو این ایمان در یک عادی ترین کار، در یک لحظه که یک ساعت تو ایمان هم بفروشی، 1000 سالها در پیش خدا میشودی. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتن من قعد على فراش مغیبت قید الله له ثعبانا یوم القیامه. برادر عزیز حدیث پیغمبر گوش کن. من قعد على فراش مغیبت، یک برادر از غایب بودنش، از نبودنش، از غریبی بودنش، از خانش بیرون بودن استفاده بردی. حبیب خدا گفتن خانه را سینج یافتی، خانه را خلوت کردی، یا با طریق تلفن او را تو شیفته خودت کردی، فریفته کردی و رفتی این کاری زیست و ناشایمه در حق این خواهر مسلمان انجام دادی. حبیب خدا گفت زود است که خدا جان تا میگیرد و زود است که تو پیش پروردگار میایی و لیکن خداوند قید الله له ثعبانا یوم القیامه. انمون مارهایی که حتی انسان در تلویزیون دیدن مار در حضر میکنه میترسد. و این وقت مارهای همون
تلویزیون در پیتانهایی را که نشان میدهند 400 کیلو 300 کیلو، وقتی آدم میبیند ترس او را فرا میگیرد. حبیب خدا گفت برای تو انسانه که این کاری زشت و شنیع را در حق خواهر مسلمان، مادر مسلمان، علل خصوص زنهای شوهردار، دخترهای شوهردار را انجام دادی، خداوند برای تو در قبر همچنان مارها را آماده میکند. خیلی جای تأسف، خیلی جایی به خدا ستم، رنجیدن. وقتی گویم که شما برادر عزیز، هر کسی صدای مرا میشنود، وقتی گفتن دختری فلانی با فلان مرد یک جایه شد، شما دختری فلانی را در ذهنتان نگذارانید، فقط دختری خودتان را در ذهنتان بگذارانید. وقتی آوازه کدام زن شوهردار اگر دیاری ما را فرا گرفت، تصور کن زن شماست. این شعاری که گوری وی جدا و گوری من جدا، این شعار ما نیست. اذا رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. شما وقتی کاری ناشایست دیدین، حبیب خدا گفت کاری نادرست دیدین، با دستاتون منع کنین، پیشگیری کنین. وقتی با دستهاتون نتوانیستین، با زبانهاتون گویین، با زبانهاتون گفتن نتوانیستین، با دلهاتون همون زن و همون مرد بدکردار و بدرفتار را بد ببینین، لیکن این نشانه ضعیفی ایمان شماست. وقتی با زبانتون نتوانید گفتن. لا يزني زاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق سارق حين يسرق وهو مؤمن ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. حبیبی خدا گفتم لا یزنی زانی حین یزنی و هو مؤمن. آیا انسانی که دستی به زنا میزند، آیا وی تصور میکند که وی مؤمن است؟ یک توجیهش همین است. دیگر معناش این است که آن کسی که دستی به زنا میزند و 5 وقت نمازش میخواند، روزه ماه مبارک میگیرد، نماز جمعه ادا میکند، معنای او را دارد که نور ایمان او باقی نمیماند. هر کسی که 5 وقت نماز میخواند، الحمدلله من مسلمان میگردید، این خواهرایی که میگویند ما 5 وقت نماز ما نمیخوانیم لیکن گردن شیطان شکسته نتوانستیم. وقتی که این کار وقتی که انسانی که انجام داد چی میشود برادر عزیز؟ معنای این دارد که ایمان او کامل نیست، معنای او مکمل نیست، ایمان او مکمل نیست. ولا يسرق سارق حين يسرق وهو مؤمن. حبیب خدا گفتند انسانی که اگر 5 وقت نمازش میخواند، روزه ماه مبارکش میدارد، نماز جمعه را ادا میکند، لیکن در برابر این دزدی میکند، مال مردم را خیانت میکند، آیا وی مؤمن است؟ آیا وی ایمانش کامل است؟ معنایی را دارد که ایمان او نور ندارد. ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. حبیب خدا 3 طایفه را گفتند، یکی زناکار را بیان کردند، یکی دزدها را بیان کردند، یکی عرق نوشها را بیان کردند. انسانی که هم 5 وقت نماز خوانه و جمعه خوانه و دعوای ایمان و اسلام داشته باشه و باز در برابر او عرق نوشی کند، معنای او را دارد که ایمان او نور ندارد، ایمان او کامل نیست. برادر عزیز، چگونه که من در احترام پدر و مادر از شما گشته و برگشته خواهش کردم، گشته و برگشته شما را تأکید کردم که جای عبادت است، جای فرمانبرداری است، جای سرخمی است، جای پاداش گرفتن است، حرمت پدر و مادر این چنین به گوش شما باز میرسانم. روز به روز، ساعت به ساعت امکانیت ها برای زنا کردن خیلی و خیلی مساعدت میکند، شرایط ها خوب میشود. روز به روز شاید نفرهایی که خواهش این دارند زیاد شدن میگیرند، لیکن دادر عزیز، شما وقتی که پیشنهاد به شما میشود یا وقتی که خواهش های شما در همین مسئله پیدا شد، کلمه لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم استفاده برید. حبیب خدا یا معشر الشباب
من استطاع منكم الباءة فلیتزوج فإنه اغض للبصر و احسن للفرج فإن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. حبیب خدا گفت ای جوانهایی که بزنید، ای جوانهایی که خواهش زنگیری دارید، شما درو زن گیرید. مراد اگر شما خواهید که امروز ببینید تلویزیون هزار یک نمود کانال ها دارد، بچه ها با او سیر نکردن، دخترها با او سیر نکردن، در تلفن هاشون حتی که همون رسم ها و گویم حتی در صورت ها قرطه ها در، حتی که صورت های همین فحش و فاحشگی ها در دست، وقتی با اون نظر میکنن، وقتی که با اون نگاه میکنن، وجود اونها را تغییرات کلی پیدا میکنن. به این خاطر برادر عزیز و گرامی، شما در این مسئله خیلی با احتیاط باشین، به سوی خدا دعا کننده باشین، صبر کنین. حبیب خدا میگوید زن گیرین، از همه بهترش همین است که شما را از راه زنا منع میکنه، زیرا اینکه اغض للبصر و احسن للفرج، زیرا زن معنای این را دارد که چشم تو را دیگر، چشم تو گرسنه نیست، چشم تو دیگر به این زنهایی که خداشون خیلی آرا و تارا دادن که برای شما را دیگرگون کردن، شما را ویران کردن، خداشون هر زیله میکنن، دیگر چشمهای شما با اونا شکفته نمیشود، داده نمیشود و فرجهای شما از راه حرام باز نیستند. وقتی که اگر شهوت شما طغیان کرد، حتی آنچنان علنگه‌ای دارد که تو دیگر طاقت نداشته باشی، حبیب خدا گفتن روزه بگیر، روزه شهوتی تو را میشکند. دادر عزیز، هر راهی که باشد، با طریق خواه زن گرفتن باشد، خواه به طریق روزه گرفتن باشد، استفاده برینو در این راه قدم نزنید. زیرا به خدا قسم اگر زن داشته باشید، بدبختی به خاندانتان می آید، دیگر شما با این زنهای حلالی داشتگیتان حلاوت برده نمیتونید، زندگی خوب کرده نمیتونید، دیگر میل شما فقط به سوی حرام میشود. اگر بی زنم باشید، آینده زنم که گیرین، شما از این راه حرام بر نمیگردید. بسیار کوشش کنید دادر عزیز که در این راه هیچ وقت داده نشوین و از این راه پلید بازگردین. خدا خواهد من جمعه های آینده اطراف این موضوع باز برای شما از آیت های قرآن که خداوند در چندین جای قرآن تأکیدها نسبت اینها کردند، من به گوش شما البته میرسانم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند من یضمن لی ما بین لحیی و ما بین رجلی اضمن له الجنه. اگر هر کسی ضامن شود در پیش من که از زبان من کسی آزار نمی‌یابد، زبان من از جمله زبان‌های خاردار نیست، زبان من از جمله زبان فحش و دشنام کننده نیست، اگر همتا ضامن در پیش من شود و ضامن شود که ای حبیب خدا تا وقت این دنیا را پدرود میگویم قدم من به سوی زنا هیچ وقت گذاشته نمی شود، از من له الجنه، من برای این خیل جوان مرد حبیب خدا گفت ضامن هستم که وی وارد جنت کنم. در پیشگاه پروردگارم دعا میکنم، خواهش میکنم و این جوانی که زبانش و فرج خدا از راه حرام، زبانش از درشتی نگه داشت، منم ضامن که وی جنت برم. و این خاطر دادر عزیز شما ضامن شوین به سوی پیغمبر خدا، به سوی پروردگار که من هیچ وقت شعارم همین است، تا مردن من دستم در دست دختری بیگانه نمیرسم. زیرا دادر عزیز وقتی دستی تو اگر حتی در دست یک زنی بیگانه هم که زند، این مقدمات زنا هست، این سرشوی های زنا از همین دستی به دست کردن است. لا یطعن فی رأس احدکم بمخیط من حدید خیر له من ان یمس امرأة لا تحل له. پیغمبر خدا بود اگر در سر شما یک آهن کلانی را آورده چکن همتا زده گویم از زیر گلوهاتون که براید، این برای شما آسانتر است که دستان در دست یک زنی بیگانه